درود دوستان، آیفون 13 داریم که با مشکل صدا اومده پیشمون، یعنی صدا اسپیکر بالا نداره. برای باز کردن دستگاه، من چون میخوام مراحل باز کردن دستگاه رو بهتون بگم، دستگاه رو سپریتور میذارید دما 100 درجه تا 110 درجه، حدود 10 دقیقه بمونه. حالا من 10 دقیقه گذاشتم مونده، حالا میخوام وردارم که دستگاه رو باز کنم. ادامه کار رو با هم دیگه میبینیم. خب من میخوام براتون توضیح بدم که چطوری آیفون رو LCD شو باز کنیم. الان آیفون 13 که دستگاه آسیب نبینه و مشکلی پیدا نکنه، LCD آسیب نبینه موقع باز شدن. این قسمت گوشی معمولا یک قسمت خالی داره، یعنی یک جایی داره که ضخامتش کمتر از بقیه جاست. این در واقع قسمت جلو پایین سمت راستش، اگر اینجوری نگاه کنید متوجه میشید. این قسمت گوشی یه جای خالی داره که در واقع جای ناخونه. ما از این تیغا استفاده میکنیم، تیغا رو تو بازار میفروشن. بعد از اینکه یه رو این دستگاه رو سپریتور بمونه، یه مقدار LCDش نرم میشه. این تیغو میندازیم لاش، این گوشش. از این در واقع حلال چسب استفاده میکنیم. حلال چسبتون میتونه هر مدلی باشه. معمولا الکل ایزوبروفیل 99% استفاده میکنن یا آسران استفاده میکنم. من از آسران استفاده میکنم، آسران 1000 استفاده میکنم. تینر پیشنهاد میکنم از تینر استفاده نکنید. اگر این ماده آسران 10000 رو اگر شما خدای نکرده بره زیر دوربینتون، یعنی که بره توی فیس آیدیتون جایی بره که آسیب بزنه، بعد از اینکه خشک بشه همه از بین میره، یعنی اون مشکل دستگاه برطرف میشه. حالا همینطور که دیدی یه مقدار مایه که زدم و این تیغم انداختم لاش، بغل LCD باز شد، اومد بالا. چون گرمم کرده بودیم سریع باز شد. همینو من یواش یواش با ناخون میندازم دورش، فشار نمیدم. حالا شما میتونید اگر ناخون ندارید از یه پیک استفاده کنید. یه نمونه پیکم اگر اینجا داشته باشم بهتون نشون میدم، که یا از هر چیزی دیگه که دوست داشتید میتونید بندازید. فقط این نباید زیاد نفوذ کنه توی گوشی، همین اندازه حاشیه گوشی. خیلی راحت کامل باز شد. این دستگاه هم تا الان باز نشده بود که مثلا فکر کنید این دستگاه قبلا باز شده بود. خیلی راحت باز شد. حالا مشکل این گوشی اسپیکرشه. گفتم که هم اسپیکر این دستگاه رو با هم دیگه درست کنیم و همین که با هم دیگه بازش کنیم. اگر ایرادی رو باز کردن این دستگاه دارید، یعنی که هنوز میترسید LCD گوشی های مدل بالا آیفون 13 14 13 پرو مکس اینا رو باز کنید، این آموزش رو ببینید، یه مقدار ترستون هم میریزه. حالا هنوز هم یه سری میگن نه ما میترسیم تاوان میشه. خب الان ما این LCD رو در آوردیم با هم دیگه، کنار هم دیگه در آوردیم، کار سختی هم نبود. دستگاه روشن میکنیم که ببینید که LCD چقدر سالم روشن باز شده. دستگاه هنوز یه مقدار داغه، صبر میکنیم یه مقدار سرد بشه. خب ببینید دستگاه روشن شده و LCD دستگاه هم هیچ مشکلی پیدا نکرد. خیلی هم راحت بازش کردیم، یعنی اصلا کاری نداشت. خب حالا مشتری گفته که اسپیکرش کار نمیکنه. برای اینکه اسپیکرش رو جدا کنیم باید اول از همه وقتی گوشی رو باز میکنیم باید باتری دستگاه رو جدا کنیم.
باتری دستگاه رو جدا میکنیم. این باتری دستگاه بود که جدا کردیم. اولی این سوکت میشه سوکت باتری. بقیه شیلدار هم باز میکنیم. دوستان توجه کنید، از پیشگوشتی شارژی داخل پیچای توی آیفون استفاده نکنید اصلا، چون خطرناکه. دلیلاش هم بعدا بهتون میگم. سعی کنید از پیشگوشی های دستی استفاده کنید برای باز کردن پیچای توی آیفون. خب من برای اینکه کار تمیز انجام بشه LCD دستگاه رو جدا میکنم، فلت سنسور و پروکسیمیتی دستگاه رو جدا میکنم، کلا LCD رو از دستگاه جدا میکنم که با خیال راحت رو دستگاهم کار کنم، مشکل ایجاد نشه برام. برای اسپیکرش اینجا یه پیچم اینجا داره، پیچای اسپیکر رو جدا میتونم این پایین که یه مدت چون بزرگتره با اون پیچا قاطی نشه. من همیشه میگم تو کلیپ های قبلی من میگم هر پیچی رو از هر جایی که باز کردید خواهشاً همونجا ببندید. حواستون باشه چه پیچی رو دارید از کجا باز میکنید. چه بسا که خیلی از خرابیایی که روی گوشی به وجود میاد دست تعمیرکار، مثلا میگن آقا ما گوشی رو باز کردیم فلان کار رو کردیم، فقط دوربینش عوض کردیم، حالا دستگاه فلان مشکل پیدا کرده. ببینید دوستان، من اینجا یه نکته مهمی بهتون بگم. اینجا ما یه خاری داریم، در واقع اینجا زیر یه پیچه. خب ما برای اینکه اون پیچ باز کنیم باید کل برد گوشی رو باز کنیم تا بتونیم اون یه پیچ رو باز کنیم برای اسپیکر. من معمولا میام این در واقع خار رو یکم میکشم بالا، پیچ رو باز میکنم، پیچ رو باز میکنم، پیچ باز کردم. دیدید بعد از اینکه این پیچ باز کردم اسپیکرم در آوردم، اسپیکر عوض کردم، آخر سر دوباره این خاری رو که کشیدم بالا رو میخوابونم سر جاش، پیچو میبندم. اینجوری دیگه شما مجبور نیستید کل گوشی رو باز کنید. خب اسپیکر جدا شد از دستگاه، اسپیکر جدید جایگزین میکنیم. بعد از اینکه اسپیکر جدید جایگزین کردیم، این خاری که بهتون گفتم میکشیم بالا. بذار من بیارم اینجا یه فوکوس کنم. در واقع این بسته، اینو آوردیم بالا، اسپیکر رو باز کردیم. بعد از اینکه اسپیکر رو بستیم اینو دوباره هول میدیم به سمت پایین. این باعث میشه که مجبور نشید کل برد رو جدا کنید از دستگاه، کار اضافه میشه. الان من اسپیکر نو میذارم، دستگاه رو میبندم. خب اسپیکر جدید رو جایگزین میکنیم. خب اول پیچی که از اینجا باز کردیم و
سر جاش میذاریم. اینی هم که در واقع اون جای پیچی هم که خمش کرده بودیم تا اسپیکر در بیاریم هم گذاشتیم سر جاش. این باعث شد که ما دیگه کل برد رو در نیاریم. کارمون تمام شده. الان بقیه پیچش هم میبندیم. یه پیچ اینجا بود، یه پیچ 4 سو هم بالا بود. دستگاه کارش انجام شده. میریم که LCDش هم جا میزنیم و دستگاه رو روشن میکنیم. تست کنیم. خب لطفاً آن را چک نموده و دوباره وارد. ببینیم که صدا دستگاه هم درست شد. میریم که پیچاش هم میبندیم و کار تمام شده. مرسی که همراه ما بودید. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید. اگر سوالی داشتید تو کامنت ها از ما بپرسید و اینکه اگر مشکلی داشتید و دوست داشتید کلیپ جدیدی بسازیم بازم تو کامنت ها بگید. ما رو سابسکرایب کنید و لایک فراموش نشه. ممنون از اینکه همراه ما بودید.